این باشه برای زهرا بریزه رو غذاش دیگه. دستپختش خوشاب رنگ ترش. این باشه برای زری خانم مثل خودت ترش. نماز نرگس دیگه. برای نماز نرگس. بیا نرگس جان. همسایه ها آقا جون. برای همسایه ها. اینم بزن بغل دیوار، بغل عکس عزیز خدا بیامرز. عزیز خدا. چشم آقا بزرگ، چشم. این برای نه به چه سوغاتی. دستتون درد نکنه آقا جون. این زعفران با این نباد برای خود. دست در نکنه آقا جون. راضی به زحمت دادن. باشه برای نرگس. باشه برای بگی نرگس. اینم باشه برای زهرا. برای نماز زهرا. بیا زهرا تبرک. این باشه برای زری. سرش گرم شه کم غیبت کنه. زری برای زری. اینو بزن به دیوار بغل عکس عزیزه خدا بیامرز. چشم آقا جون. اینم مال بچه. آخه عروسک مریم خانم. بگیر مامان جان دستتون درد نکنه. دست شما درد نکنه. این باشه برای زری. بیا زری زعفرون نمیتونه. این برای باشه برای زهرا. دستتون درد نکنه آقا جون. این هم برای نرگس دیگه. نرگس. نماز نرگس. آقا جون نماز خوندن تو خیلی دوست داره. باشه همسایه ها. اینم بزن به دیوار کنار عکس عزیز. بغل عکس. چشم آقا جون. خدا بیامرز عزیز. اینم مال بچه. دستت درد نکنه. بگی مریم. بگو دستتون درد نکنه. دستتون درد نکنه. بیا مامان. بیا اول غذاتو بخور بعد بگی بخواب. بیا. بده به من. نمیدم. بده به من دیگه مادر. اگه مال منه چرا ازم میگیرین؟ اگه مال من نیست چرا بهم میدین؟ این چه بازیه؟ این عروسک مال این بازی. با اون یکی عروسکت بازی کن. من اینو دوستش دارم. چیکار کنی مادر؟ آقا جون اصلا میتونه راه بره؟ چه برسه به این که بده قربونت برم. بده عزیز دلم. درود بر شما. آقا جون یه چیزی بگم به کسی نمیگی؟
اینا دارن بهت دروغ میگن. میفهمی؟ دروغ. اون کار بدی. طاهره؟ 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 جونم آقا جون. پس بلیط چی شد؟ آقا جون شما که امروز صبح از مشهد اومدی، همین چمدون سوغاتیتون زیر تخته. سوغاتی ها رو تقسیم نکردیم که. بچه ها بیاین، آقا جون میخواد سوغاتی ها رو بده. این مال مریمه. خوابیده آقا جون، خودم بهش میدم. میزنمش رو دیوار کنار عکس عزیز خدا بیامرز.